طلای $4200 برای امروز اتفاق میفته. امروز 5 جون 2026 ساعت 7:28 است. من قوامپور هستم. میخوایم بریم سراغ تحلیل بازار فارکس که شامل اونس جهانی طلا، اونس جهانی نقره، نفت وست تگزاس، شاخص‌های نزدک، داو جونز و S&P 500 هست. پس تا انتهای ویدیو همراه من باش. خب بریم سراغ تحلیل. دیروز 2 سناریو رو داشتم که از نظر خودم سناریوی آبی رنگ محتمل تر بود، ولی میبینیم که یه چیز بینابینی اتفاق افتاده، یعنی کمی به سمت بالا حرکت کرده، خورده به یک اوردر بلاک مخفی، دوباره برگشته پایین، خیلی پایین هم نیومده هنوز که بخوایم بگیم خارج شده، انگار توی یه رنج نزولی، یعنی یه رنجی که کمی شیب به سمت نزول داره افتاده باشه توی همچین وضعیتی. اما وقتی که برای خود من بازار نامفهوم میشه و نمیتونم تصمیم گیری بکنم، هیچ کدوم از سناریوهام قطعی و کامل اتفاق نمیفته، کاری که انجام میدم این هست که میرم توی یه تایم فریم بالاتر ببینم که اوضاع چطوریه و اوضاع رو چجوری میبینم. توی یک تایم فریم بالاتر که بررسی میکنیم، چیزی که داریم میبینیم اولا که رنج شدن بازاره. موضوع دوم این هست که ما یک شادو اینجا داریم توی تایم فریم روزانه 28 می، یه شادوی بلندتری از گذشته داریم که این شادو خب حجم بسیار زیادی داشته، شرایط ویژه‌ای داشته و برگشتی که اتفاق افتاده به هر حال این شادو رو پر نکرده. در نهایت چیزی که ممکنه اتفاق بیفته، همچنان هم 2 سناریو رو دارم میبینم براش، چون خیلی رنجه. اگه نگاه کنید این ناحیه اخیر تو تایم فریم روزانه هم نشون میده که داره رنج میزنه و توی RSIش هم همینطور هست. یعنی ما حتی اگر که خطوط روند RSI رو هم بکشیم، بازم چیز خیلی خاصی احتمالاً به دستمون نمیده اگر که من بیام این خط روند رو براش رسم بکنم. در نهایت اینجا بالای خط روند شکسته شده، خط روند، پس باید بره بالا. خط روند بعدی رو هم که رسم میکنیم طبیعتاً باید بیاد پایین. پس همچنان ما یه بلا تکلیفی در طلا داریم میبینیم. 2 سناریو رو در تایم فریم بالاتر میتونیم ببینیم. سناریوی اول این هست که خب از دید من بیاد پایین و این شادو رو حداقل تا 50%، یعنی تا حوالی 4225 یا نهایتا 4200 پر بکنه و به سمت بالا بره. بنابراین من سناریوم رو توی تایم فریم روزانه میکشم و تو تایم فریم 4 ساعته بررسیش میکنیم. پس سناریوی اول اینه که تا اینجاها بیاد و بعد به سمت بالا حرکت بکنه. و سناریوی بعدی چیز؟ سناریوی بعدی اینه که نهایتا از همین جاها یا کمی پایین تر حوالی 4400 شروع کنه حرکت به سمت بالا. هر کدوم از طرفین رنجش رو بشکنه، ما میتونیم بگیم حرکت به اون سمت ادامه پیدا میکنه. رنجش از کجاست؟ کف رنج 4367 و سقف رنج 4597. پس تا زمانی که توی این بازه قرار گرفته، همچنان ما تو بلا تکلیفی هستیم، نمیتونیم تصمیم گیری بکنیم که به کدوم سمت حرکت میکنیم. سناریوی بعدی ما چیه؟ سناریوی بعدی اینه که میگم کمی پایین تر نهایتا شروع کنه به سمت بالا حرکت کردن. حالا ممکنه اینجا یه خورده بازی در بیاره و حرکت کنه. پس این 2 سناریو رو ما ازش تو تایم فریم 4 ساعته، تو تایم فریم روزانه میبینیم. حالا در تایم فریم 4 ساعته چی داره اتفاق میفته؟ در تایم فریم 4 ساعته اولا که امروز اخبار بسیار مهمی رو داریم. نرخ بیکاری رو داریم، مشاغل غیر کشاورزی رو داریم، میانگین درآمد ساعتی رو داریم. اینا همه اخبارهای مهمی هستند. پس طبیعیه که این هفته، چون هفته پرخبری بوده، بازار تو بلا تکلیفی بمونه. در تایم فریم 4 ساعته من یه ناحیه‌ای رو دارم، یه اوردر بلاک مخفی رو دارم روی 4385. احتمال اینکه قیمت بیاد این رو ببینه و بعد به سمت بالا حرکت کنه هست. اون چیزی که آبی رنگی که کشیدم، به نظرم احتمالاً این شرایط برای تایم فریم 4 ساعته پیش بیاد که بیاد اینو ببینه 4385 و بعد بره بالا. حالا ممکنه این بالا رفتنش نهایتاً تا 4475 باشه.
و تا همین حوالی بالا بره، اما ممکنه که این اتفاق بیفته. پس یه سیستم اینه. من شخصا امروز رو ترید نخواهم کرد، ولی پیشنهادم اینه که ترید نکنید، چون اخبار خصوصا ساعت 4 بعد از ظهر به وقت ماست که زمان باز شدن بازار آمریکاست، در سشنیه که بیشترین حجم معاملات هم هست، احتمال اینکه نوسانات خیلی پر حجم و بالا باشه زیاده. بریم سراغ نقره. طبیعتاً برای نقره هم ما این شرایط رو داریم که ریسکیه. نقره همچنان یه سطحی رو داره که نیامده سمتش، 71.06 07 به نظر میاد که باید آمادگیشو داشته باشیم. ممکنه که بیاد این سطح رو پر بکنه و بعد حرکت بکنه. اگر بخوام البته تنظیماتش و سطحش رو درست بکشم که تکلیفمون معلوم باشه، میشه یه همچین چیزی. این پایینم نقدینگی داره اینجا، این موربی که اینجا اتفاق افتاده نقدینگی وجود داره، بنابراین احتمالش هست که نقره حتی پایین تر هم بیاد. فعلا در حال حاضر حمایت اولیه برای نقره 71019 تا 71007 و حمایت بعدی براش تا 69 دلار حمایتش میتونه باشه و ممکنه که تا اینجاها پایین بیاد و بعد حرکت کنه به سمت بالا. نفت وست تگزاس رو با هم ببینیم. اوکی، نفت اون چیزی که حالا انتظار میرفت به سمت پایین حرکت کرده. نمیتونیم بگیم که اومد گپ و پر کرد هنوز و شاید حتی نیاد این گپ رو هنوز پر بکنه، ولی در هر صورتی اینجا داره بازی میکنه روی ناحیه حمایتیش. خیلی پر حجمم بازی نمیکنه. من سناریوی آبی رو حذف میکنم کامل. خیلی پرقدرت و پرحجمم نیست که بگم خیلی خوب داره برگشت رو به ما نشون میده از ناحیه حمایتی که داره. اگر من سوالتون این باشه که ناحیه حمایتیش چیه، این اوردر بلاک مخفی که اینجاست. پایین تر هم جا داره که بیاد، بنابراین این برگشتش هم احتمالاً به خاطر این واگراییه که اینجا ایجاد کرده. بنابراین نفت ممکنه همچنان پایین تر بیاد، از پایین تر حرکتش رو شروع بکنه و این به نظرم منطقی تره. یعنی فعلا سناریوی قرمز رو همچنان در نظر میگیریم براش. نزدک رو ببینیم با هم. خب نزدک طبق انتظارات داره همچنان به سمت پایین میاد. ناحیه حمایتی که داشت رو شکسته، داره روی ناحیه حمایتی بعدی بازی میکنه. ممکنه که از اینجا کمی به سمت بالا حرکت بکنه، یعنی ممکنه حالا خودشو تا حوالی 30340 نهایتا 30606 برسونه و بعد دوباره به سمت پایین حرکت بکنه. داو جونز رو ببینیم. خب داو جونز خیلی اتفاق جالبی رو رقم زده، اونم این هست که از اینجا به سمت بالا حرکت کرده رفته و خب انتظار این بود که ما انتظار این رو داشتیم که از کمی پایین ترش به سمت بالا حرکت کنه، ولی این اتفاق افتاده. حالا جالبیش اینجاست که تا 1272 فیبوناچی هم رفته و داره اینجا بازی در میاره. کلیت چیزی که من دارم میبینم همچنان واگرایی رو داره به من نشون میده، فقط در نهایت ممکنه که به همین راحتی بر نگرده پایین و ممکنه که اینجا بازی در بیاره. یه خورده داو جونز امروز برای من قابل تحلیل نیست، یعنی تحلیلش برام واضح نیست که بگم حتما به وضوح میره از بالاتر که حوالی حالا 52000 تا 52441 به سمت پایین حرکت میکنه یا نه از همین جاها میاد. یعنی دوتا سناریوش حتی برام خیلی شفاف نیست که بخوام دوتا رو به تفکیک بهتون بگم. طبیعتاً یکی اینی که بره تا 1618 فیبوناچی تا حوالی 52441 به سمت پایین بیاد. یکی دیگه هم اینی که از همین جاها دوباره شروع کنه به سمت پایین حرکت کردن، حداقل تا 51198 رو بیاد پایین. این دوتا سناریو وجود داره، ولی بازم چون برام خیلی شفاف نیست وضعیتش، نمیتونم خیلی واضح تفکیکشون کنم. و S&P 500
خب از پایین شروع، یعنی اون پایین اومدن رو داشته ولی از پایین شروع کرده به سمت بالا حرکت کردن. فکر میکنم که باید منتظر پایین اومدنش باشیم. اگر S&P 500 پایین اومدن داشته باشه احتمالاً بقیه بازار هم پایین اومدن دارن. بنابراین فکر میکنم همچنان باید منتظر باشیم تا 7449 رو S&P 500 هم ببینه. احتمالاً امروز این اتفاق بیفته. اینها تحلیل و دیدگاه من از بازار فارکس امروزه که یه خورده واضح هم نیست که چه اتفاقی ممکنه بیفته، خصوصا که میگم اخبار داریم، اخبار هیجانات بازار رو زیاد میکنه. به هر حال خوشحال میشم به من بگید که نظر شما راجع به بازار امروز فارکس چیه، برام توی کامنت ها بنویسید و اگر ویدیو براتون مفید بوده لایک یادتون نره، حتما سابسکرایب کنید که از ویدیوهای بعدی و تحلیل هایی که هر روز گذاشته میشه با خبر بشید. امیدوارم روز پرسودی داشته باشید.